سلام دوباره. درس امروز ما در ارتباط به پرسونا و یا کستمر پروفایل است. اما قبل از که بریم کستمر پروفایل مطالعه بکنیم، ما میخوایم یادآوری بکنم از بازار هدف که در درس‌های قبلی مطالعه کردیم، یا تارگت مارکت. خب تارگت مارکت یک بحث بسیار بزرگ بود. تارگت مارکت بعضی موقع میتونه تمام یک اندستری باشه از A تا Z. اما کستمر پروفایل یک بحث یا یک درس عمیق‌تر از بازار هدف است. بسیار زیاد مشخص شده و آن پوینت از کستمر پروفایل. کستمر پروفایل به یک فرد گفته میشه، به یک مشتری ایدئال شما گفته میشه. حال تعریف شما از مشتری ایدئال شما چیست؟ این جواب باید خودتان بدین. شما وقتی که دریافتین یک مشتری ایدئال شما چی گونه یک فرد است، بعداً میتونین محتوای مارکتینگتان ایجاد بکنین. امروز یک اشتباه بزرگی را که کمپانی ها انجام میتن و شما به عنوان یک دیجیتال مارکتر باید دور اصلاح بکنین، ندانستن پرسونای از بیزنس است. شما با بیزنس های متعدد بعد از ختم از این کورس، شما با بیزنس های متعدد میرین سر کارتان میباشه و کار میکنین با اونا و خدمات دیجیتال مارکتینگ ارائه میکنین و شما در میابین که اکثریت از این بیزنس ها پرسونای و یا کستمر پروفایل مشتری خود نمیفهمن، واقعا نمیدانن و این شما را در حالت بسیار زیاد جالب قرار میده. چرا؟ چون وقتی او بزنس اونر نمیدانه که مشتری ایدئالش چگونه یک فرد است، پس شما به عنوان یک دیجیتال مارکتر چگونه یک محتوا ایجاد باید بکنین، ایره شما نمیدانین. پس شما باید پس دوباره یک قدم به عقب‌تر برین و اول به او بزنس، حتی بزنس خود شما که دیجیتال مارکتینگ است، اگر شما خواسته باشین مارکتینگ ایجنسی ایجاد بکنین، درست، حتی بزنس شما خب یک قدم باید عقب‌تر برین و این پرسونا و این کستمر پروفایل که متشکل از یک سری اطلاعات است باید درست بکنین که بعداً این اطلاعات به شما کمک میکنه که برین و او محتوا را ایجاد بکنین که او محتوا بتونه مشتری را به طرف بزنس شما جذب بکنه تا اونا خرید بکنن از بزنس شما. حال برای ساخت پرسونای مخاطب به چی اطلاعات نیاز داریم؟ اطلاعاتی که ما نیاز داریم از قبیل موقعیت مکانی، قرار دادن موقعیت مکانی، میزان سن، جنسیت، علایق، سطح تحصیلات، عنوان شغلی، میزان درآمد، وضعیت تأهل، زبان، وبسایت مورد علاقه، انگیزه خرید، نگرانی ها و بعضی از معلومات های دیگه. خب شما وقتی این اطلاعات به دست آوردین، این اطلاعات بازم براتون شما را کمک میکنه که محتوایی را ایجاد بکنید که محتوا بتونه مشتری بیشتر بر شما جذب بکنه. حال محتوا میتونه تصویری باشه، محتوا میتونه صوتی باشه، محتوا میتونه نوشتاری باشه. چگونه شما میتونین این اطلاعات به دست برین؟ از چه شیوه هایی میتونین اطلاعات به دست برین؟ من چندین شیوه معروف از این را برای شما ذکر کردیم که شیوه استفاده شبکه‌های اجتماعی یک از شیوه است که من خودم اینجا استفاده میکنم. ارسال پرسشنامه است که شما میتونید پرسشنامه رو ارسال بکنین یا میل بکنین. یک شیوه خاص است یا اسمش هم سروی میتونین بگذارین که یا یک شیوه خوب است. اما خود من شخصا توصیه میکنم استفاده از شبکه‌های اجتماعی، چون امروز اکثریت مردم انفورمیشن کافی در ارتباط با خود در شبکه‌های اجتماعی میگذارن. به طور مثال شما میخواین که خدمات دیجیتال مارکتینگ تان به یک کمپانی که روفینگ داره میکنه انجام بده، شما میتونین که صاحب از کمپانی را انفورمیشنش، او کمپانی را معلومات در ارتباط به او کمپانی را، کارهایی که اونها انجام میتن، اطلاعات کافی را در ارتباط به او کمپانی پیدا بکنین در سوشال میدیا و در گوگل برین و این معلومات دریافت بکنین. بنان یکی از شیوه‌های بسیار خوب و در این حال میتونیم بگیم که معلوماتش اکثریت معلومات موثق‌تر از شبکه‌های اجتماعی است که شیوه‌های دیگه هم هست که شما میتونید استفاده بکنید. اما توصیه من است که شما از شبکه‌های اجتماعی استفاده بکنید، از گوگل استفاده بکنید و این اطلاعات به دست برین، از اونجا با مخاطبانتون صحبت بکنین. طبعا شما اگر مشتری داشته باشین و شما کانتکت نمبرهای از اونها رو و شماره تماس از اونها داشته باشین، میتونید با اونها تماس بگیرین، یک سری سوالات از مشتریان قبلیتان بپرسین و این مشتریان قبلیتان شما را حتما کمک میکنه. و بازم برای شما گفتم، شما به عنوان دیجیتال مارکتر شما با یک بزنس سر کارتان نیست. شما وقتی که بعد از ختم از این کورس شما شاید با 10 بزنس مختلف سر کار شما شوه و 10 بزنس مختلف 10 پرسون های مختلف است و 10 کستمر پروفایل مختلف است که بازم برمیگردیم به یک جای. استفاده از شبکه‌های اجتماعی یوتیلایز بکنین، از قدرت از استفاده بکنین و معلومات بسیار مفید پیدا میکنین که معلومات مفید شما را در ایجاد محتوا کمک میکنه. از تجربیات گذشته تانم که روش صحبت کردیم. حال این بود درس امروز ما در ارتباط با پرسونا و یا کستمر پروفایل. در ارتباط با پرسونا و یا کستمر پروفایل اگر سوال داشتین
در دیسکشن سوالتان از ما بپرسین، ما بر سه وقت برای شما جواب خواهم داد. تا درس بعدی، خدا نگهدار.